گلپروری خیلی کسب نازک و زحمت طلب است. به هر کس نیز این کسب میسر نمی شود، چون گلها لطیف و نازک هستند. از شخص مهربانی و مهارت خوب نگاه بین کردن را طلب می کنند. پرورش نمودن آنها سر و اسرار و نازکی‌های مخصوص داشته با آنها زحمت زیاد صرف می شود. متخصصان قید نمودند که گل‌های خانگی نسبت به سایگی زیاد در زیر شعله آفتاب زود می سبزند. گل مناسبت خوب را می پسندد. اگر با مهر هر صبح به آن نظر کنی و سری وقت آب دهی و آن علف‌های بیگانه برگ‌های زرد شده گل را تازه نمایی، آن زود نشأ و نما می‌یابد. اگر برعکس به گل اهمیت ندهی، آن پژمرده می شود. گل‌های خانگی هوای خانه را تازه می نمایند. برای خوب نشأ و نما یافتن گل هوای خانه باید معتدل باشد. بیخ گل را باشد در یک ماه 2 مرتبه ملایم نمایید. اینچنین به خاک گل همراه کردن قم را فراموش نسازید. حتما گل را در گلدان‌های پلاستیکی و یا شیشگی شنانید. دیدید که گل زیاد برگ و یا شاخه کرده باشد، از آن شاخه را گرفته در داخل آب گذارید تا آن دمی که ریشه کند پس شنانید. آب آن را باشد زود عوض نمایید. سبزش یافتن گل از خاک گل نیز وابسته است. از این خاطر خاکی که سرغذا است برای سبزش گل تاثیر خوب میرساند. سبزش و عمر دراز دیدن گلها به نگاه بین شخص وابسته است، چون که گلها هم نازک هستند. مهر و محبت و نگاه بین مخصوص را طلب می نمایند. به همه ما معلوم است که قریب همه گلها به انسان فایده بخشند. حتی از نگاه آنها کس نیروی تازه را به خود می گیرد. از اینجا برمی آید که هر چی قدر گل شنانیم و گل در خانه نگاه داریم، همان قدر هوای خانه ما تازه، سلامتی ما خوب و عصب‌هایمان آرام می باشد. هرگز در جستجوی عشق مباش، زیرا زندگی خود عشق است. مثل آسمان بخشنده و مثل زمین فتاده باش، زیرا رمز زندگی همین است. تنسیتی و سربلندی شما عزیزان دل دیده کامیابی و موفقیت های ماست. امکان دارد تو ارتباط دیگر همه گونه نظر و اندیشه و پیشنهادهای خویش را با عنوان پست الکترونی و صفحه اجتماعی وایبر ما برنامه ارسال نمایید. تا صحبت و دیدار دیگر در برنامه جهان فراغت.